والمسلم لا يستكثر ذلك عليه. مسلمان نمیگوید که من به خویشاوندان بسیار نیکی کردم یا همین قدرش کفایه هست، نمیگوید، بلکه هر چقدر که توانست به نزدیکانش خویشاوندی را پیوست میکند و نیکی را بردوام کرده میگیرد. فرحم الانسان هم اول الناس بالرعایه. خویشاوندان انسان سزاوارترین مردم به اهمیت دادن بنده است. به کی اهمیت دهیم؟ به خویشاوندان اهمیت دهیم. و احقهم بالعنایه، یعنی باز همین گپ، سزاوارترین آنها به عنایت، اهمیت، و اجدرهم بالاکرام والحمایه، سزاوارترین مردم به اکرام و به احترام و به حمایت این خویشاوندان. اگر حمایت کردنی شوید آنها را حمایت کنید، اکرام کردنی شوید اول به آنها کنید، چون که آنها سزاوار هستند. یقول عز وجل و اولو الارحام بعضهم اولی ببعض فی کتاب الله. الله تعالی میگوید که در سوره انفال و خویشاوندان در قرآن کریم نزدیکترین و سزاوارترین انسانها به نیکی هست. هر چقدر میتوانید نیکی را اول به خویشاوندان خود کنید. آنها سزاوارترین مردم به نیکی های شما در قرآن کریم است. ان الله بكل شیء علیم. الله تعالی به همه چیز نهایت دانشمند است. الله تعالی دانا هست، علیم هست. او میداند در کجا خیر است و کی سزاوار است به نیکی.